اینا تنده؟ من گفتن شیرین. بچه فلفله. بشین. برنج با کتلت؟ کتلت معمولا با نون میخورن من دیدم، حتی جای دیگه. اون شامیه که با برنج میخورن، درسته؟ یعنی مثل همون نیستی. یه ظرف میاریم کتلت ها بریزی توش. سبزی ها رو بریزم تو ظرف دردار. نمیتونم نبینمت، نمیتونم چش ازت بردارم. هر شب میام دم پنجرت بال میزنم یه دقیقه ببینمت، چون نمیتونم بدون تو. میفتم دنبال تو خیابون چون باید بگیرم، چون عاشقم. به خدا اگه بدونی عاشقی میدونی نمیدونی. باشه بعدا ما صحبت کنیم. اما بریم که بابام چی؟ نه دنبال دختر نامزددار نیفتادم. افتادی پدر سگ. الان اسکرش نمی‌کنم.